اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یاسین. یاسین. والقرآن الحکیم. سوگند به قرآن حکیم. انک لمن المرسلین. که تو قطعا از پیامبران ما هستی. علی صراط مستقیم. بر راه راست قرار داری. تنزیل العزیز الرحیم. این قرآن فرو فرستاده خداوند پیروزمند و مهربان است. لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون. تا گروهی را هشدار دهی که نیاکانشان هشدار نیافته اند، پس آنان غافلند. لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون. به راستی فرمان الهی بر بیشتر آنان تحقق یافته است، پس آنان ایمان نمی آورند. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. بیگمان ما در گردنهای آنان قلهایی قرار دادیم، پس آن قلها تا چانه هاست، لذا سرهایشان را بالا نگاه داشته است. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. و پیش روی آنان سدی و از پشت سرشان نیز سدی قرار دادیم، آنگاه دیدگان آنان را پوشاندیم، لذا آنان نمی بینند. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ای پیامبر، بر آنان یکسان است چه آنها را هشدار دهی و یا هشدارشان ندهی، ایمان نمی آورند. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. ای پیامبر، تو تنها کسی را هشدار می دهی که از این پند پیروی کند و در نهان از خدای رحمان بترسد، پس او را به آمرزش و پاداشی گرامی بشارت ده. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. یقینا ما این که مردگان را زنده می کنیم و آنچه را از اعمال نیک و بد که از پیش فرستاده اند و آثار و گامهایشان را می نویسیم و همه چیز را در کتاب روشنگر شمار کرده ایم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. و ای پیامبر، برای آنها مثال و داستان مردم آن قریه را بزن چون رسولان ما بدانجا آمدند.
إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. آنگاه که 2 نفر از رسولان را به سوی آنها فرستادیم، پس آنان را تکذیب کردند. سپس با فرستادن 3 آن 2 را تقویت کردیم. پس گفتند همانا ما به سوی شما فرستاده شده ایم. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. آنها در پاسخ گفتند شما جز بشری همانند ما نیستید و خداوند رحمان چیزی را نازل نکرده است، شما فقط دروغ میگویید. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. پیامبران گفتند پروردگار ما میداند که ما قطعاً به سوی شما فرستاده شده ایم. وما علينا إلا البلاغ المبين. و بر عهده ما جز رساندن پیام آشکار نیست. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. آنها گفتند بیگمان ما شما را به فال بد گرفته ایم. اگر دست بر ندارید البته سنگسارتان خواهیم کرد و از سوی ما عذاب و شکنجه دردناکی به شما خواهد رسید. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. پیامبران گفتند شومی و فال بدتان با خود شماست. اگر به شما پند داده شود چنین میگویید و به فال بد میگیرید، بلکه حقیقت این است که شما مردمی اسرافکار هستید. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. و مرد مؤمنی از دورترین نقطه شهر شتابان آمد و خطاب به مردم گفت ای قوم من، پیامبران خدا را پیروی کنید. اتبعوا من لا يسألكم اجرا وهم مهتدون. کسانی را پیروی کنید که از شما مزدی طلب نمی کنند و خودشان هدایت یافته اند. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. و چه شده است مرا که پرستش نکنم کسی را که مرا آفریده است، همه به سوی او بازگردانده می شوید. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. آیا غیر از او معبودهایی را برگزینم که اگر خداوند رحمان بخواهد به من زیانی برساند، شفاعت آنها چیزی را از من دفع نمی کند و مرا نجات نخواهند داد؟ اینی اذا لفی ضلال مبین.
اگر چنین کنم یقینا آنگاه من در گمراهی آشکاری خواهم بود. اینی آمنت بربکم فاسمعون. من به پروردگارتان ایمان آورده ام، پس سخنان مرا بشنوید. قیل ادخل الجنة قال یا لیت قومی یعلمون. پس او را شهید کردند، به او گفته شد وارد بهشت شو. گفت ای کاش قوم من میدانستند. بما غفر لی ربی و جعلنی من المکرمین. که پروردگارم مرا آمرزیده و از گرامی شدگان قرار داده است. وما انزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلین. و بعد از او بر قومش هیچ لشکری از آسمان فرو نفرستادیم و ما فرو فرستنده نبودیم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. بلکه کیفر آنها جز یک بانگ مرگبار نبود، پس ناگاه همه خاموش شدند. یا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ای افسوس بر این بندگان، هیچ پیامبری به سوی آنها نمی آمد مگر اینکه او را استهزا می کردند. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. آیا ندیدند که پیش از آنها چه بسیار نسلها را نابود کردیم که آنها هرگز به سوی ایشان باز نمی گردند؟ وَإِن كُلٌّ لَّمَّا جَمِيعٌ لَّدَيْنَا مُحْضَرُونَ. و همه آنها برای حساب نزد ما جمع و احضار می شوند. وَآيَةٌ لَّهُمُ الْأَرْضُ الْمَيْتَةُ أَحْيَيْنَاهَا وَأَخْرَجْنَا مِنْهَا حَبًّا فَمِنْهُ يَأْكُلُونَ. و زمین مرده برایشان نشانه و عبرتی است که ما آن را زنده گردانیدیم و دانه ای که از آن میخورند بیرون آوردیم. و جعلنا فیها جنات من نخیل و اعناب و فجرنا فیها من العیون. و در آن باغ‌هایی از نخل‌ها و انگورها قرار دادیم و در آن چشمه‌هایی جاری ساختیم. لیأکلوا من ثمره وما عملته ایدیهم افلا یشکرون. تا از میوه آن بخورند در حالی که دست آنان در تولید آنها هیچ دخالتی نداشته است. آیا سپاس نمیگویند؟ سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. منزه است کسی که همه جفتها را آفرید، از آنچه زمین میرویاند و از جنس خودشان و از آنچه نمیدانند. و آیت لهم اللیل نسلخ منه النهار فاذا هم مظلمون. و شب نیز برای آنها نشانه و عبرتی است، ما روز را از آن برمی کشیم،
پس آنگاه همه در تاریکی فرو می روند. والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم. و خورشید نیز که پیوسته به سوی قرارگاهش در حرکت است، این تقدیر خداوند پیروزمند داناست. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القدیم. و برای ماه منزلگاه هایی مقدر کرده ایم تا چون شاخه خشک و کهنه خرما باز گردد. لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. نه خورشید را سزد که به ماه رسد و نه شب بر روز پیشی میگیرد و هر یک در مدار خود شناورند. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. نشانی دیگر برای آنان این است که فرزندانشان را بر کشتی پربار سوار کردیم. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. و مرکب‌های دیگری همانند آن برای آنها آفریدیم که سوار می‌شوند. وَإِن نَّشَأْ نُغْرِقْهُمْ فَلَا صَرِيخَ لَهُمْ وَلَا هُمْ يُنقَذُونَ. و اگر بخواهیم آنها را غرق می‌کنیم، پس آنها را هیچ فریاد رسی نباشد، نه آنها رهایی یابند. إِلَّا رَحْمَةً مِنَّا وَمَتَاعًا إِلَى حِينٍ. مگر اینکه رحمتی از سوی ما شامل حال آنها شود و تا زمان معینی از دنیا بهره بگیرند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. و هنگامی که به آنها گفته شود از آنچه پیش روی شماست و از آنچه پشت سر شماست بترسید، شاید مورد رحمت قرار گیرید، اعراض می کنند. وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ إِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرِضِينَ. و هیچ آیه ای از آیات پروردگارشان برای آنها نیاید مگر آنان از آن روی بگردانند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ أَنفِقُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ قَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلَّذِينَ آمَنُوا أَنُطْعِمُ مَن لَّوْ يَشَاءُ اللَّهُ أَطْعَمَهُ إِنْ أَنتُمْ إِلَّا فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. و هنگامی که به آنها گفته شود از آنچه خدا به شما روزی داده است انفاق کنید، کسانی که کافر شدند به کسانی که ایمان آوردند میگویند آیا ما کسی را طعام بدهیم که اگر خداوند میخواست خود به او طعام میداد و شما جز در گمراهی آشکار نیستید. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. و میگویند اگر راست میگویید این وعده عذاب کی خواهد بود؟ ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. آنها جز انتظار یک بانگ مرگبار نمی کشند که آنها را فرو گیرد در حالی که سرگرم جدال و دشمنی هستند.
فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. پس در آن وقت نمیتوانند وصیتی کنند و نه به سوی خانواده خود بازگردند. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. و چون بار دیگر در صور دمیده شود، پس ناگهان آنها از قبرها بیرون آیند، شتابان به سوی پروردگارشان می روند. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. گویند وای بر ما، چه کسی ما را از خوابگاهمان برانگیخت. به آنها گفته شود این همان است که خداوند رحمان وعده داده بود و پیامبران خدا راست گفتند. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. آن جز یک بانگ مرگبار نخواهد بود، پس ناگهان همه نزد ما جمع و احضار می شوند. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. پس امروز به هیچ کس ذره‌ای ستم نخواهد شد و جز به آنچه عمل می کردید جزا داده نمی شوید. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. بیگمان اهل بهشت امروز در کاری لذت بخش مشغولند و شادمان هستند. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. آنها و همسرانشان در سایه‌هایی بر تخت‌ها تکیه زده اند. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. برای آنها در آن بهشت انواع میوه است و هر چی که بخواهند برایشان فراهم است. سلام قولا من رب رحیم. به آنها گفته می شود سلام بر شما باد. این سخنی است از جانب پروردگار مهربان. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ای گنهکاران امروز از نیکان جدا شوید. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. ای فرزندان آدم، آیا با شما پیمان نبستم که شیطان را نپرستید که او برای شما دشمن آشکار است؟ وأن اعبدوني هذا صراط مستقیم. و اینکه مرا بپرستید این راه مستقیم است. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. و به راستی او گروه زیادی از شما را گمراه ساخت، آیا اندیشه نکردید؟ هذه جهنم التي كنتم توعدون. این همان جهنمی است که به شما وعده داده میشد. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون.
امروز به سزای کفری که ورزیده اید به آن درآیید. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. امروز بر دهانهایشان مهر می نهیم و دستهایشان با ما سخن می گویند و پاهایشان به آنچه می کردند گواهی می دهند. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون. و اگر بخواهیم چشمانشان را محو و نابود می کنیم، پس شتابان آهنگ راه می کنند، اما چگونه می توانند ببینند. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. و اگر بخواهیم آنها را در جایگاهشان مسخ و میخکوب می کنیم، پس نتوانند که به پیش قدم بردارند و نه به عقب بازگردند. ومن نعمره ننكسه في الخلق افلا يعقلون. و هر کس را طول عمر دهیم، در آفرینش دگرگونش کنیم و به حالت ناتوانی کودکی برمیگردانیم، آیا اندیشه نمی کنند؟ وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. ما هرگز شعر به او نیاموخته ایم و شایسته او نیست. این کتاب چیزی جز اندرز و قرآنی روشنگر نیست. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. تا هر کس را که زنده دل باشد بیم دهد و سخن حق بر کافران ثابت شود. اولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. آیا ندیدند که ما برای آنها از آنچه ساختی دستهای ماست 4 پایانی را آفریده ایم، پس آنان مالک آن هستند؟ وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. و آنها را برایشان رام کردیم، پس بر بعضی سوار می شوند و از گوشت بعضی می خورند. ولهم فيها منافع ومشارب افلا يشكرون. و برای آنها بهره‌های دیگر و نوشیدنی‌ها در آن حیوانات است، آیا سپاس نمی‌گویند؟ واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. و آنها غیر از خدا معبودانی برای خود برگزیدند به این امید شاید که یاری شوند. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. آنها قادر به یاری ایشان نیستند و آنان برای اینها لشکری احضار شده و آماده هستند. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. پس ای پیامبر سخن آنان تو را غمگین نسازد. بیگمان ما آنچه را که پنهان می‌دارند و آنچه را که آشکار می‌کنند می‌دانیم.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. آیا انسان ندیده است که ما او را از نطفه ای آفریده ایم، پس او ستیز جویی آشکار شده است. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. و برای ما مثلی زد و آفرینش خود را فراموش کرد. گفت چه کسی این استخوانها را دوباره زنده می کند در حالی که پوسیده است؟ قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. بگو همان کسی آن را زنده می کند که نخستین بار آن را پدید آورد و او به هر آفرینشی داناست. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. همان کسی که از درخت سبز برای شما آتش پدید آورد، پس آنگاه شما از آن آتش می افروزید. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم. آیا کسی که آسمانها و زمین را آفریده است نمیتواند همانند آنها را بیافریند؟ آری میتواند و او آفریننده داناست. انما امره اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون. جز این نیست که فرمان او چون چیزی را اراده کند این است که به آن میگوید موجود شو، پس بیدرنگ موجود می شود. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. پس منزه است کسی که پادشاهی همه چیز در دست اوست و همه به سوی او بازگردانده می شوید.